من نمیدونم توی که شروع به دیدن این ویدیو که چند سالته یا تو کدوم دهه از زندگیت قرار داری، ولی همین اول چند تا سوال میخوام ازت بپرسم که هم متوجه بشی در رابطه با چه موضوعات قراره تو این ویدیو صحبت بشه و همین که بدونی دیدن ادامه این ویدیو اصلا به دردت ممکنه بخوره یا نه. به عنوان سوال اول این سوال ازت دارم: تا حالا شده تو زندگیت احساس کنی گم شدی؟ یا این سوال توی ذهنت به وجود اومده که من واقعا چه کسی هستم؟ پاسخ چند تا از سوالاتی که به ارزش و هویت فردیت برمیگرده تا حالا پیدا کردی؟ اصلا در رابطه با احساسات بذار بهت بگم، چون اصل موضوع همین احساساته. احساساتت چرا به وجود میان؟ احساسات تو اصلا میشناسی؟ و مهمتر از همه، میدونی این احساساتت میتونن تو رفتارها و تصمیماتت تأثیر بذارن؟ امروز قراره تو این ویدیو در رابطه با یکی از مهمترین مهارت‌های زندگی باهات صحبت کنم. اونم چیزی نیست جز خودآگاهی. همین اول یه تعریف کوچولو از خودآگاهی بهت میدم. خودآگاهی یعنی شناخت واقعی خودت و درک واکنش‌های احساسیت. واکنش‌های احساسی رو بعد اینجا یه پرانتز واسط باز کنم اینو به توضیح بدم. یه دونه ما احساسات داریم، یعنی یه دونه واکنش احساسی داریم، یه دونه درک واکنش احساسی داریم. واکنش احساسی مثل این میمونه که شما یه شخصی و یه فردی که دوست قدیمی تو بعد از مدت‌ها توی خیابون یا هر جای دیگه میبینیش و به سمتش میری، لبخند رو صورتت میاد، دستشو میگیری و وای میسی باهاش صحبت میکنی. و درک واکنش احساسی مثل این میمونه که عصبانی، اونجا دو تا حالت داری. یه حالت اینه که این طرف مقابلت رفتار کنی و برخورد کنی، یه حالت دیگه اینه که یه مکث کوتاهی بکنی، خودتو کنترل کنی، خودتو مدیریت کنی، اون احساسی که بهت دست داده رو کشف کنی و بعد ادامه بدی. پس واکنش احساسی عمدتاً یهوییه، خودکاره، دست خودت نیست. ولی درک واکنش احساسی دست خودته. تو خودت میتونی با تمرکز و با شناخت اون روش تصمیم گیری کنی که چطور از خودت یه واکنش احساسی نشون بدی و تو چه لحظه‌ای چه واکنش احساسی نشون بدی. ادامه این ویدیو به این صورته که من اول میام چند تا مورد از آدم‌هایی که ناخودآگاه هستن یا خودآگاهی تو زندگیشون ندارن و برات مثال میزنم، به صورت کامل باز میکنم این موضوع رو برات. بعد میریم سراغ خودآگاهی و یه تعریف دقیق تر ازش و بعد میریم سراغ این که خودآگاهیه به چه درد تو زندگی ما میخوره. به نظرم بریم یه موسیقی گوش کنیم، برگردیم و بریم سراغ ادامه ویدیو در رابطه با اینکه آدم‌هایی که ناخودآگاهن یا خودآگاهی ندارن به چه صورت و چه شکلی هستن. میخوای بدونی کی هستی؟ چی میخوای از این مسیر؟ خودآگاهی یعنی بفهمی تو کیه، حتی تو دل زنجیر. احساس تو بشناس، دلیل این خشم رو بدون، به جای فرار ازشون باشون تا پیدا کنی درون. خودآگاهی راه به سمت خودت، میفهمی چی تو دلت میگذره، نه فقط فکرهای سرت. دسته اول آدم‌هایی که ناخودآگاهی دارن آدم‌هایی هستن که اشتباهات مشابه دارن، مثل فردی که همیشه از دوستی و رفاقت با کسی آسیب میبینه، یعنی در اصل با اعتماد کردنشه که آسیب میبینه و باز هم این کار رو انجام میده، تو دوستی‌های جدیدش هیچ چارچوبی مشخص نمیکنه. دسته دوم آدم‌های توجیهگرن، رفتارهای خودشون رو توجیه میکنن. مثلا خیلی فکر کنم این اتفاق افتاده باشه، با یه فردی قرار ملاقات میذاری، این آدم با تأخیر میرسه، رأس ساعت که با هم قرار گذاشتین نمیرسه و وقتی ازش میپرسی برمیگره بهت میگه که ترافیک بوده. این آدم وقتی میشینی مرورش میکنی متوجه میشه که در اصل ترافیکو داره بهونه تأخیر خودش میکنه. اصل مشکل این آدم اینه که تو برنامه ریزی کردنش مشکل داره. یا مثلا فردی که توی مدرسه یا توی دانشگاه نمره کمی آورده و همیشه به این موضوع داره فکر میکنه تو خلوت خودش که استادم با هم لجه، سیستم نمره دهی دانشگاه اشتباهه. هیچ باری نمیشه که خودشو بازخواست کنه و اینو بپذیره که من خودم کم کاری کردم که نمره قابل قبولی به دست نیاوردم. دسته بعدی آدم‌هایی که ناخودآگاهی دارن آدم‌هایی هستن که هیچ درکی از احساسات خودشون ندارن.
اینو خیلی روش توجه کنید، تو اطرافیانتونم میبینیدش 100%. همه ما آدم‌های عصبی و ناراحت رو دیدیم، ولی اکثر این آدم‌ها رو وقتی ازشون میپرسی که چرا عصبی، چرا ناراحتی، چرا دپی، چرا به هم ریختی، هیچ توضیحی نداره بهت بده. فقط در جواب برمیگه بهت میگه که حسم خوب نیست، حالم خوب نیست. یعنی دلیل ناراحتیشو نمیتونه بیان کنه. مثل اون آدمی که فرض بگیرید شما همیشه از یه مسیر مشخص برای رفتن به خونش استفاده میکنه و اون روز چون یه اتفاق تو محل کارش افتاده یا با پارتنر عاطفیش یه مشکلی به وجود اومده، اون ناراحتیشو، اون عصبانیتشو، اون خشمشو توی رانندگیش میاد تخلیه میکنه، حالا یا با بوق زدن، با نور بالا دادن، با ویراج دادن. دسته چهارم آدم‌هایی که ناخودآگاهن یا ناخودآگاهی دارن که آدمایی هستن که هدف مشخصی توی زندگیشون ندارن. مثل آدمی که مثلا تصمیم میگیره یه شغلی واسه خودش پیدا کنه، تو تمام این برنامه‌های شغلیابی میگرده دنبال شغل، ولی بعد از یه مدت طولانی هیچ شغلی پیدا نمیکنه. وقتی ازش بپرسی برمیگره بهت میگه که همشون یه جوری سخته. این آدما دقیقاً مثل اون آدمایی میمونن که به جای اینکه کل تمرکزش رو مسیر زندگیش باشه، رو هدف خودش باشه و به این موضوع فکر کنه، دائما داره در رابطه با سبک زندگی مردم، هدف مردم یا علایق مردم نظر میده. دسته پنجم آدمایی هستن که واکنش‌های افراطی دارن. توی جمعی هستید، مثلا میخواین تصمیم گیرید که کدوم رستوران برید یا تو کدوم کافه برید دور هم جمع شین و یک نفر یا دو نفر تو اون جمع هستن که نظری نمیدن، یا اگر ازشون سوالی بپرسی برمیگره بهت میگه که واسه من زیاد مهم نیست، واسه من زیاد فرق نمیکنه. ولی به محض اینکه اون جمع به یه لوکیشن خاصی میرسه، این آدم به جای اینکه اون مخالفتشو که دلیل مخالفتش مثلا ممکنه دوری مسافت باشه یا خدمات ندادن اون رستوران یا اون کافه باشه یا هر چیز دیگه ای، شروع میکنه با بی‌محلی یا تغییر کردن اخلاقش یا تغییر کردن لحنش واکنش از خودش نشون میده. ولی در صورتی که خب قبلش همه ازش پرسیده بودن که آقا ما تو این جمع مثلا تو هم نظر خودتو بده، ولی خب نظر خودشو نمیداده. دسته ششم آدمایی هستن که تو تنظیم روابط عاطفی خودشون مشکل دارن. این آدما دقیقاً مثل آدمایی میمونن که به مرور روابط متعدد رو تجربه میکنن و هیچ کدومشون نتیجه میده. وقتی که میری ازش میپرسی چرا، برمیگره بهت میگه که من نتونست درک کنه، منو نمیتونه بفهمه، ولی هیچ وقت به خودش فکر نمیکنه، به اون آدمی که توی اون رابطه هست هیچ وقت فکر نمیکنه. دسته هفتم آدمایی هستن که در برابر تغییرات انعطاف پذیری لازمو ندارن. به عنوان مثال یه فردی تصمیم میگیره بره باشگاه، مثلا پاش به یه جای برخورد میکنه، زانو درد میگیره، کلافه میشه، شروع میکنه به پرخاشگری، شروع میکنه به عصبانیت، ناراحتی، مثلا گلگی حتی از خودش میکنه، اینم شانس منه، با این حرفا به خودش میزنه. و به جای اینکه مثلا بگه خب اوکی من که زانوم درد میکنه، منم که امروز تصمیم گرفته بودم یه فعالیت ورزشی انجام بدم، حداقل توی خونه یه فعالیت سبک انجام بدم. یا یه مثال دیگه بخوام براتون بزنم، مثل این میمونه که مثلا یه کار اینترنتی میخوای انجام بدی و اینترنت قطع میشه، به جای اینکه مثلا بری اون کاری که عقب مونده رو انجام بدی یا مثلا بری بشین یه کتاب بخونی تا اینترنت مجدد وصل بشه، شروع میکنی به بد اخلاقی و بد خلقی، حالا چه نسبت به خودت چه نسبت به اطرافیانت. دسته هشتم آدمایی هستن که تو پذیرش بازخورد از دیگران توانایی لازمو ندارن. مثل فردی که توی شرکتی داره کار میکنه، مثلا مدیرش ازش یه پروژه خواسته، باید بریم پروژه رو تحویل بده. وقتی میریم پروژه رو تحویل میده، مدیرش برمیگره بهش میگه که مثلا بهتر از این میتونستی انجام بدی. و این آدم به جای اینکه بپرسه فلانی چرا داری این حرف رو هم میزنی، چه کاری میتونستم انجام بدم که انجام ندادم، به سرعت میره تو مقام دفاع و برمیگره میگه نه من بهترین آدمم، من بهترین کار ممکن رو انجام دادم، کسی مثل من نمیتونه این کار رو انجام بده. یا مثلا توی مهمونی هستی، یکی از دوستات با یه شوخی میکنه، ناراحت میشی، برمیگردی بهش میگه فلانی این شوخیه رو تو این جمع نکن. این آدم به جای اینکه متوجه این موضوع بشی که آقا این شوخی به درد این جمعی که الان توش هستیم نمیخوره، کج خلقی میکنه یا مثلا اصلا هیچ شوخی نمیکنه، دماغ میشه. دسته نهم آدمایی هستن که دنبال
تایید دیگرانن. برای کوچکترین کارهاشون نظر اونو میپرسن. اینو بخرم، اینو بپوشم، این تصمیم رو گرفتم، به نظرت این کار رو انجام بدم. این آدما عمدتاً اعتماد به نفس لازم رو ندارن، یا در رابطه با اون کار یا اون تصمیمی که گرفتن میخوان انجام بدن تحقیق کامل رو نکردن که خودشون مثلا به یه 60-70% قطعیت برسن و شروع میکنن با نظرسنجی از این و اون، نظر این و اونو گرفتن یه کار رو انجام میدن. عمدتاً هم تجربه شخصی می بوده ها، عمدتاً هم اینجوریان که رضایت کامل رو ندارن، بعد یه مدت نسبت به اون کاری که کردن پشیمون میشن یا از اون چیزی که خریدن پشیمون میشن. دسته دهم آدمایی هستن که رفتارهای ناسالم برای پر کردن خلأ خودشون دارن. این میمونه که شما با یه شخصی، با یه فردی بحثتون میشه، حرفتون میشه و این آدم به جای این که در رابطه با اون موضوع صحبت کنه، اون فضا، اون محیط، اون محل رو ترک میکنه. مثلا میره تو شبکه‌های اجتماعی میچرخه، یا نه میره تو اتاقش در رو میبنده، یا نه میره رو تختش دراز میکشه میخوابه. یه کاری، یه فعالیتی رو انجام میده که از اون موضوع چند ساعت بگذره و به واسطه اون کاری که داره انجام میده فقط میخواد اون ناآرومی درونش رو آروم کنه و بعد هم که با آرامش میرسه نمیاد درباره اون موضوعی که اتفاق افتاده صحبت کنه برای حل کردنش. دسته 11 آدم‌هایی هستن که خود تنظیمی ضعیفی دارن. اینو خیلی دیدیمش متاسفانه. آدم‌هایی که ناراحت میشن، عصبی میشن و شروع میکنن به خوردن تنقلات و جالبه بعدش هم از انجام کاری که کردن پشیمون میشن. حتما خیلیاتون دیدین آدمی که ناراحت میشن و عصبانی میشن و شروع میکنن به خوردن شیرینی. آخرین دسته آدم‌هایی هستن که از روابط عاطفی عمیق اجتناب میکنن. توی رابطه‌ای هستن و با طرف مقابلشون، با پارتنرشون، با شریکشون هیچ وقت در رابطه با مسائل عمیق احساسی و عاطفی به صورت مستقیم صحبت نمی‌کنن و همیشه در تلاشن که اون احساسات خودشون رو از طرف مقابلشون پنهون کنن. این 12 دسته‌ای که بهت گفتم 12 تا عامیانش بود، دسته‌های خیلی زیادتری داره، یعنی نشونه‌های خیلی بیشتری دارن آدم‌هایی که ناخودآگاهن. نمیدونم اگر این 12 تا برات آشنا بوده، تو خودت وجود داره یا تو دور و بریات این چیزا رو دیدی، بهت پیشنهاد میکنم از اینجای بعد ویدیو رو با دقت خیلی بیشتری ببینیش. یه سوال ازت دارم، چند بار تا حالا تصمیم گرفتی یه کار درست رو انجام بدی ولی به دلیل وسوسه‌ای که توی یه لحظه شدی مسیرت یا نظرت رو تغییر دادی و یه کار دیگه ای انجام دادی؟ ببین خودآگاهی رو میتونم برات به یه جی پی اس، مثل یه جی پی اس داخلی میمونه خودآگاهی، که این جی پی اس بهت نشون میده تو کجای مسیر احساسی زندگیت هستی. دقیقاً مثل یک راننده حرفه‌ای که میدونه کجا باید ترمز بگیره، کجا باید سرعت بگیره و یا اینکه مثلا کجا باید مسیرش رو تغییر بده. قبل از اینکه بریم سراغ آدم‌هایی که خودآگاهی دارن، یه سوال ازت دارم. چند بار تا حالا تصمیم گرفتی یه کاری رو انجام بدی ولی به دلیل فشاری که اطرافیانت رو آوردن نظرتو تغییر دادی؟ یا چند درصد از زندگی، چند درصد تصمیمات زندگی بر اساس انتخابای آگاهانت بوده؟ یعنی خودت به این نتیجه رسیدی که این کار رو انجام بده. ببین که خودت میگم منظورم این نیست که تماما 0 تا 100 خودتا. میدونم آدم واسه گرفتن یه تصمیم لازمه تحقیق کنه، لازمه مشورت کنه، ولی موضوع اینه که به نظر خودت چند درصد از مشورت هایی که گرفتی رو تصمیمات تأثیر گذاشته، یا حتی چقدر کاری که انجام دادی صرفا فقط به خاطر فشاری که اطرافیان روت آوردن نظرتو تغییر دادی و یه کار دیگه انجام دادی. به این مثال خوب توجه کن. تصمیم میگیری بری باشگاه، بلند میشی ساکتو جمع میکنی، داری کفشتو میپوشی، یه پیام واسط میاد، یکی از دوستات واسط نوشته فلانی سلام، میای بریم کافه. اینجا تو بین یه دوراهی قرار میگیری. یه طرف خودت میگی که خب برم کافه، میگیم میخندیم خوش میگذره، یه طرف دیگه هم به خودت میگی که خب آخه باشگاه هم انتخابیه که مثلا سلامتی مفیده.
اگر خودآگاهی داشته باشی، خودآگاهی میاد نقششو اینجا به این صورت ایفا میکنه که برمیگرده بهت از درونت میگه که ببین تو اگه الان بری باشگاه هم تو مسیر درست قرار گرفتی، هم 4 روز دیگه فیزیک خودتو، بدن خودتو تو آینه میبینی، لذت میبری. ولی اگر الان بری کافه ممکنه مثلا با دوستت بری یه شیک شکلاتی مثلا بخوری و نتیجه تمام این تمرینه که مثلا تو این مدت هم کردی از بین بره. فکر کنم قطعا متوجه شدی. خودآگاهی یعنی گرفتن تصمیمات بهتر و درست‌تر وقتایی که توی دوراهی قرار میگیری، حتی اگه اون دوراهی خیلی برات وسوسه برانگیز باشه. خودآگاهی نه تنها رو تصمیمات زندگیت بهت کمک میکنه، بلکه تو چالش‌های زندگی هم بهت کمک میکنه. تا حالا چند بار شده بری برای یه خریدی و تبلیغات محیطی یا صحبت‌های اون فروشنده رو انتخاب تو تأثیر بذاره، یا حتی اصلا از اون هدفی که برای خرید داشتی کاملا دور شی، بخوای بری سراغ یه چیز دیگه بخری؟ قطعاً این اتفاق واسه همه ما افتاده، واسه خود من خیلی زیاد افتاده بود قبلا در گذشته، که دوستا مثلا یه وسیله میخره، حالا برای اینکه مثلا کم نیاریم، برای اینکه احساس ضعف نکنیم یا هر چیز دیگه، خودمون یا خانواده‌مون رو تو مشقت و سختی میندازیم که مثلا اون وسیله رو تهیه کنه. مثلا مثال جامعه امروزیشو بخوام واسهتون بزنم، گوشی آیفون دیگه. خیلی از آدما میبینی به خاطر اینکه جدیدترین مدل گوشی رو بگیرن خودشون رو تو بدترین سختی‌ها میندازن یا بدترین فشارها رو به خانواده‌شون میارن. هیچ وقت این آدما، یعنی اکثرشون به نظرم، هیچ وقت به این موضوع فکر نمیکنن که اوکی من الان این گوشیه رو دارم، الان میخوام اینو ارتقا بدم، مثلا به یه گوشی پرچمدار بخرم تو ایران که کلاس داره، پوز داره، لاکچریه به اصطلاح. هیچ وقت به این فکر نمیکنه که این گوشی چقدر به کار من میاد. من به جز زنگ زدن، پیام دادن یا جواب دادن تماس و پیام ها چه کار دیگه مگه واقعا میخوام انجام بدم که بخوام برم یه گوشی بخرم، تازه اونم با این همه سختی؟ مثلا این آدم میتونه با خودش فکر کنه، بگه که خب ببین من آدمی هستم که مثلا فیلم و سریال زیاد میبینم، یا نه بیشتر تو یوتیوب میچرخم، یا نه بیشتر نتفلیکس نگاه میکنم. خب به جای اون هزینه با یه هزینه کمتر میتونه بره واسه خودش یه دونه ویدیو پروژکتور بخره که لذت بیشتری از این به بعد حداقل از ویدیو دیدن. یه مثال بذار از واسهتون بزنم در رابطه با خودآگاهی و روابط. همه ما یه دوستی داریم یا داشتیم که هر موقع میشینی باهاش حرف میزنی داره میناله، از سختی زندگی میگه. خب در وهله اول همه ما این حس میاد سراغمون که ما باید کمکش کنیم و شروع میکنیم به کمک کردنش، ولی بعد یه مدت وقتی میبینیم طرف مقابلمون تغییری نمیکنه یا کمک ما تأثیری نداشته خسته میشیم، ولش میکنیم. اینجا این خودآگاهی باعث میشه که تو رو بکشونه سمت دوستایی که به تو انرژی میدن، به تو شادی میدن. حتما هستش که، یا حتما این تجربه رو داشتی، مثلا با یه سری آدما وقتی میشینی صحبت میکنی بهت این احساس اضطراب و ترس میدن، و بالعکس یه سری آدم‌های دیگه بهت این احساس شوق و شادی و انگیزه و انرژی و امید میدن، مثلا یه جورایی هولت میدن بری جلو، نه اینکه بخوان کار خاصی بکنن، اصلا جوشون اصطلاحاً الان جدیداً بهش میگن وایبشون خوبه به اصطلاح. این خودآگاهی اینجا میاد کمکت میکنه و باعث میشه تو از اون آدم‌هایی که منفیان فاصله بگیری، دورتر شی و تایم تو جایگزین کنی با آدم‌هایی که اون حس بهتره رو بهت میدن یا اون وایب بهتری رو بهت میدن. خودآگاهی باعث میشه که احساسات خودت رو بهتر و بیشتر بشناسی و درک بهتری از خودت داشته باشی. بذار درباره این موضوع یه مثال بزنم که خیلی واسط شفافتر بشه. هممون بوده، برامون حتما این اتفاق افتاده. یه قرار مهم کاری داشتیم یا هر قرار دیگه‌ای و رفتیم در کمد لباسمون رو باز کردیم و با کمد لباسمون مواجه شدیم. اولش رفتیم یه دست کت شلوار رو برداشتیم، گرفتیم جلومون رو، بعد گفتیم که نه این خیلی رسمیه، شاید اصلا مناسب نباشه. بعد رفتیم یه دونه تیشرت برداشتیم، یه دونه شلوار جین رو دوباره گرفتیم جلومون رو، تو آینه نگاه کردیم و برگشتیم گفتیم که نه
این خیلی کژواله. و وقتی نیم ساعت وقت گذاشتیم آخرش به هیچ نتیجه نرسیدیم که چی بپوشیم، یعنی درگیریم با خودمون. اینو به هم بگو که تو اون لحظه چیزی جز این تو ذهنت بوده که آدم ها چه فکری درباره من میکنن؟ چیزی غیر از این تو ذهنت بوده که طرف مقابلم چه فکری در رابطه با هم میکنه؟ سوال مهمتر اینه، تو اون لحظه که داری انتخاب میکنی لباستو بپوشی یا تصمیم میگیری یه کاری انجام بدی یا اینکه تصمیم میگیری یه جایی بری، صادقانه تا حالا خودت چقدر برای خودت مهم بودی؟ تا حالا با خودت گفتی لباس اینجوری بپوشم که خودم حس بهتری داشته باشم، فلان لباس بپوشم که خودم توش آزادی و راحتی داشته باشم، یا فلان لباس بپوشم که میدونم حس بهتری بهم میده؟ دائما در حال قضاوت کردن خودمونیم. یه نکته مهم وجود داره، اونم اینه که ببین احتمالاً پیش اومده از کمد لباسمون ناراضی بودیم، حالا چه لباسهای زیادی داشتیم چه لباسهای کمی، خیلی وقتا به خودمون گفتیم که من اصلا چرا این لباسو دارم. موضوع اینه که مشکل از لباسای ما نیست، مشکل از کمد ما نیست، مشکل از ذهن ماست. ذهن ماست که نمیتونه درست تصمیم بگیره تو اون لحظه. حرفایی که زدم و یه جمع‌بندی برات بکنم، در نهایت بهترین تعریفی که میتونم بدم اینه که خودآگاهی یه کلیده واسه موفقیت تو زندگیت. خودآگاهی باعث میشه که تو احساسات خودتو درک کنی، احساسات خودتو بتونی مدیریت کنی. مثلا ببین واقعا احتمال زیاد این اتفاق زیاد افتاده، تصمیم به انجام یه کاری گرفتیم یا یه کسی به اون یه کاری پیشنهاد داده، ما هم در لحظه قبولش کردیم، ولی موقعی که شروع کردیم اون کار رو انجام بدیم دست و دلمون به اون کار نبوده و یه ذره که فکر کردیم متوجه شدیم که سوء استفاده داره از اون میشه واسه انجام این کار، یا خیلی پیشنهاد ناعادلانه‌ای بوده که در لحظه هم ما قبول کردیم. این احساساتتو که بشناسی تو این لحظه ها دقیقا میتونه بیاد کمکت کنه و عمدتاً آدم هایی که خودآگاهی دارن تصمیمات خیلی بهتری تو زندگی برای خودشون میگیرن. اگر خودآگاهی داشته باشی فردا صبح که یه پروژه خیلی مهم داری و باید تحویلش بدی، یا فردا صبح وقتی امتحان داری، شبش که دوستت بهت پیام میده فلانی میای بریم مهمونی، از قضا تو اون مهمونی هم فلان کسک هستا که تو خیلی دوستش داری یا ازش خوشت میاد، اون لحظه خودآگاهی این فرمانو بهت میده که ببین واسه مهمونی رفتن وقت هستش، بشین این درس رو بخون. ممکنه یه جایی برگردی به خودت بگی که مهمونی ها میرم برمیگم فوش تا دیر وقت کار میکنم به نتیجه میرسم، ولی خودآگاهی از اون ور بهت میگه که خب ببین تو بری برگردی مثلا ساعت میشه 12 1 2 شب، بعد میخوای شروع به کار کنی، بعد صبح مثلا به ساعت 8 و 9 بری، میخوای چند ساعت بخوابی یا خسته انرژی نداری تمرکز نداری. خودآگاهی یه کمکای اینجوری بهت میکنه که خیلی از چالش‌های زندگی تو برطرف میکنه. و در نهایت بعد اینو بهت بگم که خودآگاهی مثل یه چراغ قوه مسیر زندگی تو برات روشن میکنه. امیدوارم که مسیر زندگیتون روشن باشه. خیلی ممنونم تا اینجا ویدیو رو دیدین. حتما اگر نظری، حرفی، صحبتی یا موضوعی هست که بخوایم در رابطه باش براتون ویدیو بسازم و توی کامنت ها بهم بگید. ویدیو بعدی رو هم از دست ندید. موفق باشین.